جوانی از خیابانی می‌گذشت. درویشی را دید که چلیمی بر دست دارد. رفت جلو و گفت: درویش، 2 کام از چلیمت می‌دهی؟ درویش نیشخندی زد و گفت: جوان، چند سال داری؟ جوان گفت: 18 سال. درویش گفت: برو و 2 سال دیگر برگرد. جوان به انتظار چلیم 2 سال بنشست. 2 سال دیگر از همان خیابان می‌گذشت که همان درویش را دید که چلیم بر دست دارد. با عجله رفت جلو و گفت: درویش، من همان جوانیم که 2 سال پیش آمدم. 2 کام از چلیمت می‌دهی؟ درویش سری تکان داد و گفت: بنشین. از زبان جوان: کام اول را گرفتم. خود را در خیابانی دیدم که دخترکی لخت و عریان در حال رقاصی است. گفتم: دختر، حجابت کو؟ گفت: عشق است. گفتم: از خدا نمی ترسی؟ گفت: عشق است. چاقو را برداشتم و از روی خشم دخترک را کشتم. خود را در درگاه قاضی دیدم. قاضی گفت: چرا دخترک را کشتی؟ گفتم: عشق است. گفت: از چوبه دار نمی ترسی؟ گفتم: عشق است. خود را در زیر چوبه دار دیدم که طناب دار بر گردنم افکندند. همین هنگام درویش تکانی بر من داد و گفت: هی جوان، 1 کام دیگر از چلیمت باقی است. گفتم: کام اول مرا تا کام مرگ برد، پس کام دیگر بس است. عشق است.